الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم در جستجوی گنج دیگری هستیم. میخوام شما رو ببرم به یک گنج دیگری که خزائن اون تمامی نداره و گنجی که پایان ندارد. عجایب اون بسیار زیاد است، غرایب اون بسیار زیاد است. هر روزی پرده از یک بخش دیگر از اون گشوده می شود. گنجی که پیامبر فرمود عجایبه لا تنتهی. عجایب این گنج پایانی نداره. این گنج چیه؟ اون گنج قرآن کریم هست. تدبر در قرآن کریم، تفکر در معنی آیات هست که به ما هر روز روشنی دیگری میدهد. خدا در قرآن کریم فرمود افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر الله لوجدوا فیه اختلافا کثیرا. میگه آیا در قرآن فکر نمی کنید؟ تدبر کنید در این آیات. اگه از طرف غیر خدا بود بسیار تضاد و تناقض درش بود، ولی چون از طرف خداوند حکیم دانا هست هیچ تناقضی در آیات اون نخواهید دید. یا در آیه دیگری فرمود افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. آیا در مورد قرآن فکر نمی کنند یا اینکه مهر بر دلشون زده شده؟ اون کسی که نمیتونه قرآن رو بفهمه، دربارش نمیتونه تدبر کنه، قفل زدن، مهر زده شده از دلشون و نمیتونن قرآن رو بفهمن. و آیات در این باب زیاد است که اولا دستور داده شده است به ما که این قرآن رو تدبر. کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. این آیه بسیار مهمه. در سوره مؤمنون شما میخونید، میفرماید که در سوره صاد میگه کتابی رو نازل کرده ایم. این کتاب کتاب مبارکی است تا اینکه در مورد اون فکر کنند، تدبر کنند، معنی اون رو بدونن و تذکر بگیرن. ولیتذکر اولو الالباب. انسانهای خردمند و عاقل هستند که از این قرآن درس میگیرند و عبرت میگیرند. این قرآن بسیار عظیم هست و عجایب اون بسیار فراوان است که فرمود لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیة الله. خداوند فرمود اگر این قرآن رو بر کوهها نازل میکردیم، این کوهها متلاشی میشدند و فرو میریختند از خشیت و خوف خداوند و عظمت این قرآنی که نازل شده است. و تلک الامثال نضربها للناس لعلهم یتفکرون. میگیم این مثالی است که میزنیم برای انسانها، چه بسا اونها تفکر کنند، فکر کنند در مورد این آیات. این آیات نیومده فقط برای اینکه اون رو تلاوت کنیم تنها، بلکه برای تلاوت و تدبر و ذکر ما اومده است. در مورد آیات اون ذکر کنیم، تدبر کنیم، مدارسه کنیم آیاتی که نازل شده است. در این مفهوم هر چی بگیم باز کم گفتیم. تدبر کردن یعنی اینکه عاقبت و انتهای معانی آیات رو فهمیدن. ببینید در تعریف تدبر میگن النظر فی عاقبت الشیء، یعنی اینکه تو نظر کنی، نگاه کنی به انتهای اون معنا، به عاقبت اون معنا. لفظی رو که میخونی پشت این لفظ یک معنایی وجود داره، اون معنا رو بفهمی و اون معنی رو درک کنی که به تو میگه. و لذا تدبر کردن در قرآن کریم یک فضیلت بلکه یک گنجه. هر روز شما که قرآن رو بخونید یک چیز تازه‌ای رو بهت میده. شما اگر نه تنها این رو فکر کنید که کسی که سوره فاتحه رو میخونه یک بار خوندی معنیش رو کامل یاد گرفتی تموم شد، نه، هر بار بخون معنی جدیدی به ذهن تو تداعی میکند و به ذهن تو وارد میشود و این باعث میشه که شما به درستی معانی جدیدی رو از این قرآن بگیری و یاد بگیری. تدبر کردن نتیجهش چی است؟ یا به قصد موعظه و پند گرفتن هست، یا به قصد روشنی و یاد گرفتن امور آینده هست، یا به قصد این هست که راهگشای تمام زندگیتون باشه. میگه نتیجه التدبری و ثمرته این هست که خداوند فرمود لیتذکر اولو الالباب، تا خردمندان درس بگیرند و بفهمند که عاقبت و سرانجام چی هست. ببینید انسان ها متفاوتن. یکی قرآن رو میخونه و پشت میکنه به قرآن کریم،
یک کسی دیگه قرآن رو میخونه ایمانش زیاد میشه. ببینید یه عده‌ای که تأثیر میگیرن از قرآن کریم وقتی که تدبر میکنن، معنای اون رو دقت میکنن و به اون میاندیشند، نتایج بسیار بزرگی رو خواهند گرفت. نتیجه اون خشوع در قلب هست، نتیجه اون اشک ریختن هست در چشمان، اشک تعظیم و فروتنی، اشک اعجاب و استکبار قرآن کریم که بسیار بزرگ هست و همچنین زیاد شدن ایمان هست. خدا در قرآن کریم میفرماید که در مورد این نتیجه میگه و اذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعینهم تفیض من الدمع مما عرفوا من الحق. اونایی که گوش میدن، اذا سمعوا، وقتی که گوش دادن، ما انزل الى الرسول، اون آیاتی که بر پیامبر نازل شده است، تفیض اعینهم من الدمع، چشماشون فوران میکند از اشک. چرا؟ مما عرفوا من الحق، این آیات به اونها حق رو نشون میده. یقولون، میگن ربنا آمنا، پروردگارا ایمان آوردیم، فاکتبنا مع الشاهدین، ما را در جمله اونها بنویس که شاهد و گواهیم بر حقانیت این قرآن، بر ایمان به تو، بر ایمان به پیامبرت، بر ایمان به آخرتت. این قرآن هست، اگر انسان به درستی به اون گوش بدهد و به اون دقت کند و اون رو به درستی بخوند و تدبر کند در معنای اون، این گونه تأثیر گذار هست که لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا. عمق تأثیری که بر حتی موجودات بیجان میگذارد، چه برسد به انسانی که جان دارد و میفهمد. خدا در قرآن کریم میفرماید در سوره زمر: الله انزل احسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم و قلوبهم الى ذکر الله. توصیف میکنه حال کسایی که معنی قرآن رو تدبر میکنند. میگه قرآنی رو نازل کردیم، بهترین کلام، احسن الحدیث، هیچ کلامی به اندازه قرآن زیبا نیست. متشابها، آیاتش متشابه درش هست، شبیه همدیگه هستند، یعنی قضایای متشابهی رو بررسی میکنند، در هر موضوعی دوگونه بیان شده است. تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم، کسانی که خشیت و خوف خدا رو در دل دارن، پوستشون به حالت لرزش در می آید. ثم تلین جلودهم و قلوبهم الی ذکر الله، سپس آرامش میگیرد، هم ظاهرشون هم باطنشون هم دلشون قرار میگیرد الی ذکر الله. نتیجه این تدبر اینه که خدا رو یاد میکنند. یعنی وقتی که تدبر میکنه در قرآن کریم، نتیجهش اینه که خدا رو به یاد میاره، خدا رو ستایش میکنه، خدا رو به زبانش، به قلبش، به جوارحش، به اعضاش می ستایش و ستایش میکند. بعد میفرماید ذالک هدی الله یهدی به من یشاء، این هدایت خداست. هدایتی که خداوند به بندگانش میده اینه. وقتی که قرآن رو میخونی، اینقدر آمادگی و آرامش داره، اینقدر مثل یک سرزمینی است که این زمین آماده کشت و زرع هست، آب رو در خود میبلعد و در خود میگیرد و کشت و کار سرسبز و روان میشود. میگه انسانها در نسبت به گرفتن قرآن کریم سه دسته اند. یه دسته ای میفرماید که انما هی قیعان، که آب رو هرچه باران نازل می شود این رو فرو میبره، میره داخل آبهای زیرزمینی. یه بخش دیگری از زمین ها هستند که وقتی بارانی برشون میباره، این آب رو در خودشون جمع میکنند، فرو نمیبره، تبدیل میشه جایی برای اینکه دیگران بیان ازش استفاده کنند. و یه دسته سومی هستند که شوره‌زارن، هیچ خیر و برکتی درش نیست، اونایی هستن کافرن. اما قلب مؤمن اون قلبی است که انسان یا ظرفی است برای اینکه بتونه به دیگران خدمت کنه، قرآن رو حفظ میکنه، نقل میکنه، به دیگران میگه. این مثل همون زمینی است که آب رو نگه میداره تا پرندگان و انسانها و غیره ازش استفاده کنن و در کار و کشاورزی و آشامیدن ازش بهره ببرن. همه میان از علم اون استفاده میکنند. یه دسته آدم دیگه خودشون استفاده میکنن و نتیجه تدبرشون این هست که به دیگران هم میرسانند. اما در مورد تدبر کردن در قرآن کریم این هست که در قرآن آیات زیادی وجود دارد.
اگه تدبر کنید در قصص انبیا، داستانهای پیامبران رو تدبر کنید، به تو یاد میده که در زندگی چگونه برخورد کنی. نتیجه اون شما رو به چند چیز دعوت میکنه. یکی تعقله، دوما تذکره، سوما تفکره، چهارما به تو میگه تقوا رو پیشه کن، پنجما ایمانت زیاد میشه و شش در مورد این هست که به تو بصیرت و روشنایی میده، به تو بصیرت میدهد و آخرم این که آمادگی پذیرش و شنیدن و دریافت معانی قرآن رو پیدا خواهی کرد. ببینید خداوند در قرآن کریم چقدر توصیه کرده است به این که ما تدبر کنیم آیات قرآن رو و به اون عمل کنیم و آیات زیادی می‌فرماید ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. این خلق آسمان ها و زمین و خلاصه اختلاف شب و روز و آمدن و شب و روز آیاتی است برای اینکه تو تدبر کنی، برای انسان هایی که اهل خرد و عقلند. و در آیه دیگه فرمود لقد کان لکم فی قصصهم عبره لأولی الالباب. در داستان پیامبران و داستان گذشتگان، چه پیامبران چه امتهای قبل از اسلام، داستان اونها رو خداوند وقتی که بیان میکند، داستان نوح رو، داستان هود رو، داستان صالح رو، ایوب رو، یوسف رو، یونس رو و همه اینها رو بحث میکند. همچنین داستان قوم لوط رو، داستان قوم مشرکین بت پرستان زمان حضرت ابراهیم رو، داستان قوم ثمود رو، داستان قوم عاد رو، اینها رو برای ما بیان میکند که چگونه از بین رفتن بر اثر عناد و ظلمشون. اگه در این تدبر کنی، در تدبر این آیات هست که راه خودت رو پیدا خواهی کرد و این یک گنجی است که خداوند در اختیار تو قرار داده. عبرت گذشتگان رو در اختیار من و تو قرار داده که راه خودمون رو درست پیدا کنیم. اینه که باید از اونها درس بگیریم و تدبر کنیم. یا در مورد ملت‌های گذشته گفت که کلوا وارعوا انعامکم ان فی ذلک لآیات لأولی النهی. گفت که از این نعمت خدا بخورید و به حیواناتتون هم بدید که اونها هم بچرند. فرمود ان فی ذلک لآیات لأولی النهی. در این چیزی که شما میبینید، در این رزق و روزی که خداوند بهتون داده، در این نعمتایی که وجود داره، خودتون بهره مند میشید و حتی حیواناتتون هم بهره مند میشند، آیاتی هست، نشانه هایی هست برای کسانی که اولوالنهی هستند، یعنی داره عقلند، داره خردند. انسان خردمند فکر میکنه. خیلی از ماها هستیم اینا رو میبینیم خداوند چگونه روزی رسانه، شب رو میاره، روز رو میاره، ولی بعض هم داره انکار میکنه، داره قیامت رو انکار میکنه، خدا رو انکار میکنه. اما انسان‌های عاقل نه، این گونه نیستند، بلکه از همه این آیات پند میگیرند، از همه این آیات درس میگیرند و روز به روز رشد میکنند. وقتی که میبینی در یه دشتی وارد میشی همراه با گله گوسفندات، برای خودت غذا در اون صحرا هست، برای گوسفندات هم هست، برای همه شما خیر و خیرات وجود داره. از همون زمین، در دل همون زمینی که شاید 2 ماه قبل از اون برف بود، حاصلخیز نبود و زمین مرده بود، الان برای تو خیر رو آورده است. و در همه این، نه تنها در اینها، بلکه فرمود که 8 صنف از حیوانات رو خداوند نام میبرد که اینها هم آیاتی است برای اینکه تو تدبر کنی که خداوند من بین فرث و دم لبنا سائغا للشاربین، در بین شما شیری که از یک حیوان میگیری، شما یک گوسفند رو، یک گاو رو نگاه کن که داری شیرش رو میخوری، از یک طرف در میان بدن این حیوان رگهای خونی جاریه و این پستان حیوان رو که نگاه میکنی بعدش مقعدش هست که فضولات ازش خارج میشه. این شیر از اون وسط شیر گوارایی که داره این همه خیر هست، از یه طرف مدفوع حیوان هست، فضولات حیوانی، از یه طرف خونه، ولی در این وسط خداوند برای تو یک کانالی زده که از اون شیری رو بهت میده سائغا للشاربین، بسیار گوارا. اگر به اینها فکر کنیم به نتایج بسیار عظیمی خواهیم رسید. اگر به اینها فکر کنیم نتایج بسیار بزرگی رو دریافت خواهیم کرد. خداوند برای اینکه به ما یاد بده به شیوه های مختلف، در بعضی از آیات صراحتاً فرموده این کار رو بکنید، نتیجهش اینه.
در بعضی از آیات فرموده عبرت بگیرید از داستان گذشتگان. در بعضی از آیات دیگه گفته به آسمان نگاه کنید، به زمین نگاه کنید، به شب و روز نگاه کنید. در آیات دیگه گفته به حیواناتی که در دست شما هستند نگاه کنید. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الارض كيف نصبت والى الجبال كيف سطحت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت. نگاه کنید به اون آسمانی که خداوند اون رو بالا برده است و رفع کرده است و فرمود بغیر عمد ترونها. خداوند آسمان ها رو بالا برده است و اونها نگه داشته است به وسیله ستون هایی که شما نمی بینید. این ستون هایی که آسمان رو نگه داشته که جلو آسمان رو گرفته بر ما بیفتد. یمسک السماء ان تقع علی الارض. آسمان رو گرفته که به زمین نیفته. چه چیزی باعث شده شما ستونی میبینید؟ شما ستونهایی رو میبینید که خدا آن زده باشه؟ نمیبینید. اما بله ستونهایی وجود داره و همون ستون میتونه جاذبه هایی باشه که در زمین و در بقیه کهکشان ها و در بقیه ستاره ها و سیاره های دیگه وجود داره. همه رو به شیوه خاصی در یه مدار معینی در یه جای مشخصی قرار داده که مثقال ذره به سانتی متر جابجا نمیشه، به سانتی متر از مدار خودش خارج نمیشه. تدبر کنید، عظمت خداوند رو به وسیله تدبر در آیات قرآن کریم خواهید یافت. این نتیجه تدبر که انسان راه هدایت رو پیدا کنه و خداوند مثالهای زیادی رو برای ما زده. ضرب المثل زده، فرمود و یضرب الله الامثال للناس. خداوند ضرب المثل میزنه، مثال میزنه برای شما. لعلهم یتذکرون، چه بسا که یادشون بیاد که چه بوده اند و به کجا رسیده اند و این جهان چگونه به وجود اومده. در آیه دیگه فرمود و تلک الامثال نضربها للناس و ما یعقلها الا العالمون. میگه ما این مثال ها رو میزنیم برای مردم ولی فقط کسایی که انسان های آگاه و فهمیده‌ای هستند اون رو درک میکنند. و در آیه دیگه فرمود و تلک الامثال نضربها للناس لعلهم یتفکرون، تا اینکه فکر کنند. خداوند به اسالیب مختلف، به روش‌های مختلف در قرآن کریم به ما می‌فرماید که تدبر کنید. تدبر راه هدایت است، راه فهم است، راه شعور است، راه دوری از کجروی‌ها هست. تدبر در آیات قرآن کریم هست که به ما همه چیز رو یاد می‌دهد و این برای تذکر گرفتن است. به ما تلنگر می‌زند که فکر کن. خداوند آیاتش رو، نشانهاش رو در آفاق و انفس قرار داده است که ما اینها رو ببینیم. کذالک یبین الله لکم الآیات لعلهم تتفکرون. خداوند آیاتش رو برای شما بیان میکند، روشن و واضح نگه میدارد و نگاه کنید تا فکر کنید و آینده رو ببینید. اینها زیادن، حتی در این که داستانهای دیگران رو به ما بگه، حتی در این که قرآن رو نازل کرده. فرمود و کذالک انزلناه قرآنا عربیا صرفنا فیه من الوعید لعلهم یتقون او یحدث لهم ذکرا. این قرآن رو نازل کردیم بسیار واضح و روشن و آیات اون رو و بعد و وعید اون رو هم صرفنا فیه من الوعید. در این قرآن تهدیدهایی کرده ایم. حتی این تهدیدها برای چیه؟ خداوند میگه تهدید به جهنم میکنه، تهدید به عذاب میکنه، تهدید به گمراهی میکنه، تهدید به نبودن آرامش میکنه انسانها رو که راه گمراهی رو در پیش میگیرن. چرا؟ لعلهم یتقون، شاید که تقوا پیشه کنند و شاید هم یادآوری شود که سرانجامی دارند. یحدث لهم ذکرا. اگه قرآن رو با تدبر بخونیم خیر و برکت فراوانی رو خواهیم یافت که در هیچ گنجی از گنجینه های دنیا به اون نخواهیم رسید. این گنج فقط در تدبر قرآن هست، گنج هدایت و آرامش و سعادت. به انتهای برنامه رسیدیم، تا هفته دیگر شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.